الهی راز دل با تو چه گویم که تو خود راز دلی، دانه و لانه و بال و پر و پرواز دلی. درود به همه شما خانم ها و آقایان عزیز. من فراز هستم و اینجا کانال رازه. از خدا میخوام که هر کجا و هر ساعت از شبانه روز که هستی یه حال خوب داشته باشی، لبت خندون باشه، دلت خوش باشه و همه چی بر وفق مرادت باشه. از خدا میخوام که کمکمون کنه آروم و قرار بگیریم. از خدا میخوام کمکمون کنه خودمون رو بپذیریم. ازش میخوام کمکمون کنه وقتی که اینجا هستیم دلمون نخواد اونجا باشیم، اونجا هستیم اونور باشیم. همیشه بتونیم خویشتن پذیری رو درکش کنیم و جامع عمل بهش بپوشونیم. حقیقت خودمون رو بپذیریم، از رویا، توهم و خیال بیرون بیایم. اگرچه که تمام اینها لازمه، تمام تصویر سازی هایی که از موفقیت تو ذهنمون انجام میدیم کار سازه، ولی یه موقعی هستش که ما میاییم میشیم قهرمان افکار خودمون، ما میشیم حماسه ساز توهمات خودمون، توی اونا غرق میشیم. انقدر برامون لذت بخش میشه دیگه دوست نداریم توی دنیای واقعی اهداف خودمون رو دنبال کنیم. چرا؟ چون احساس میکنیم که وقتی که تنها بشیم تو ذهن خودمون مرور کنیم اتفاقات خوب داره اونجا رخ میده. اینا که دارم میگم نشانه های یک آدم دیوانه نیست، اینا که دارم میگم نشانه های یک روانپریش نیست. اینها ذرات کوچکی از همون افکار منفی، از همون دغدغه‌های ذهنیه که من و تو باهاش درگیریم و باعث این میشه که نتونیم روی هدف اصلی خودمون تمرکز کنیم. دلیل این میشه که کار امروزمون رو به فردا بندازیم. دلیل این میشه که دنبال آگاهی و مشورت گرفتن از دیگران نریم. دلیل این میشه که شرایط فعلی خودمون رو بپذیریم و قانع باشیم، تلاش نکنیم برای فردایی بهتر. همه اینا رو به خودم گفتم و این که بریم سراغ داستان خودمون. توی کانال راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تلاشم اینه که غزلهای حافظ رو به شکلی ساده با یه زبون روون بیانش کنم. هدفم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوش تو خودم برسونم که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و تو باشه. پیام هایی که هر کدومش میتونه یک تلنگری به همون بزنه برای اینکه بهتر زندگی کنیم. امیدوارم که این ویدیو هم برات جذاب و لذت بخش باشه. قراره که از هیاهوی زندگی فاصله بگیریم و یک کمی تمرکز کنیم، ببینیم که امروز کائنات در قامت کلام لسان و غیب چه پیامی برامون داره. زیاده گویی نمی کنم، صحبتمو تموم می کنم و سکوت می کنم تا تو رفیق خوبم این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی هر آنچه که تو ذهنت میاد، هر آنچه که دوست داری بهش دست یابی. اگر بتونی تصورش کنی یعنی این که بهش میرسی، یعنی این که شدنیه، یعنی این که حد و اندازش قدری هست که توی زندگی تو باشه. خب اگه نیت کردی و آماده ای ببینیم غزل امروزو. خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت است، چون کوی دوست هست به صحرا چه حاجت است. جانا به حاجتی که تو را هست با خدا، کاخر دمی بپرس که ما را چه حاجت است. ای پادشاه حسن خدا را بسوختیم، آخر سؤال کن که گدا را چه حاجت است. ارباب حاجتیم و زبان سؤال نیست، در حضرت کریم تمنا چه حاجت است.
محتاج قصه نیست گرت قصد خون ماست، چون رخت از آن توست به یغما چه حاجت است. جام جهان نماست ضمیر منیر دوست، اظهار احتیاج خود آنجا چه حاجت است. آن شد که بار منت ملاح بردمی، گوهر چو دست داد به دریا چه حاجت است. ای مدعی برو که مرا با تو کار نیست، احباب حاضرند به اعداد چه حاجت است. ای عاشق گدا چو لب روح بخش یار، می داندت وظیفه تقاضا چه حاجت است. حافظ تو ختم کن که هنر خود عیان شود، با مدعی نزاع و محاکا چه حاجت است. خب بریم ببینیم که چه پیامی برامون داره. در ابتدا اینو بگم که این غزل در زمان شاه شجاع و موقعیتی سروده شده که حافظ با تنگ دستی روبرو بوده. حافظ تمایل داشته به شاه شجاع، علیرغم اینکه برای به قدرت رسیدن شاه کمک کرده بودش، حالا مشورت میداده، به هر حال یک رابطه صمیمانه و نزدیکی داشتن، تمایل داشته که مثلا توی مسند کاری باشه، یکم به شاه نزدیکتر باشه که از این تنگ دستی در بیاد، در حالی که شاه به درخواستای او جامع عمل نمی پوشونده. اونم دلیلش بوده که حالا یک سری افراد ریاکار، کسانی که موافق رابطه این دو شخص با هم دیگه نبودن، موش میدوندن توی این رابطه. و حافظ برای خودش یه خلوتی درست کرده که میگه داشتن یک دوست برام کافیه، دیگه خیلی در بند قیل و قال دنیا نبوده. پس اینو در نظر بگیریم که حال و هوای حافظ برای سرودن این غزل چه بود و مال چه روزگاری بوده. ولی پیامی که برای من و تو داره اینه که مدتی احساس تنهایی میکنی، فکر میکنی کسی از غم و اندوهت خبر نداره، اگرچه که این تفکر به کل اشتباهه، ولی در هر حال تو باید خدا رو در نظر بگیری. وقتی میگم خدا رو در نظر بگیری، معنی این کلمه برای همه ما متفاوته. دید مذهبی هم الان به این پیام ندارم، درک هر کسی نسبت به خدا شخصیه. برای اینکه راحت تر بیانش کنیم میگیم خدا، همون نیروی برتری که هر کدوم از ما توی زندگی خودمون با یک نظر میتونیم صداش کنیم. همون کسی که موقعی دیدی توی درد سر میافتی، توی یک لحظه یک اتفاقی میشه، از خجالت یا مثلا از بار یک گناه خب دست به دامن یک کسی میشی و میگه خدایا این سری تموم بشه دیگه، هیچی ازت نمیخوام. همون صحبت همون یه نفر رو دارم میکنم. میگه الانم که عادت کردی به این شرایط که احساس تنهایی میکنی و فکر میکنی که هیچی از غم و اندوه تو خبر نداره و تو یک تله فکری گیر کردی، همین الانم میتونی یک نظر کنی به همون نیروی برترت، به همون خدا، اون یار و یاورته. حالا پیش خود ممکنه بگی مگه چی کار میتونه بکنه، مگه خدا مگه بجز توی نماز و روزه و مگه جای دیگه هم هستش؟ تو کافیه یک نظر کنی، میدونی؟ کافیه که خودت بدونی که سیمت وصله، اتفاقی که باید برات رخ بده رخ میده. اینو من نمیگم، پیام داره میگه، پس انجامش بده. چرا؟ چون منم میخوام انجامش بدم. توی جای دیگه این غزل میگه که درگیر افراد مغرور و متکبر نباش. اینجور افراد جز این که وقت من و تو رو بگیرن، جز این که من و تو رو از هدف اصلیمون دور کنن، کار دیگه ای نمی کنن. من و تو رو از هدف اصلیمون دور کنن اینجوری نیستش که مثلا من و تو امروز میخوایم بریم سر کار، یه آدم مغرور سر راه ببینیم دست ما رو بگیره ببره یه طرف دیگه. نه، اینجوری نیست.
کسی که مغروره، ما اگه با این همنشینی داشته باشیم، حرفایی رو میزنه، مسائلی رو مطرح میکنه که برای من و تو اصلا عجیبه، برای من و تو اصلا جزو ارزش ها نیست. یک مسائل بی ارزشی رو میشنویم، بعد ظاهر اون شخص رو با شرایطی که داره، خدا نکنه که یکم هم مهیا باشه زندگی براش، من و تو اون وقت میایم با باطن خودمون مقایسهش میکنیم. اون موقع است که دیگه مثلا اگه داریم یه کاری انجام میدیم، یک روزی حلالی داریم به دست میاریم، یک کمی مقدارش کمه، دیگه به چشمون نمیاد. اون موقع است که اگه برای دیدن خانواده میخوایم بریم پیشش، میخوایم بریم اونجا صحبت بکنیم، چون که ناخودآگاه از مسیر دور شدیم، خانواده رو مقصر میدونیم که چرا ما مثل اون نیستیم. اون موقع است که وقتی توی جامعه‌ای که همه دارن زندگی میکنن، چه خوب چه بد، برای همه داره میره دیگه، خب اون موقع است که جامعه رو مقصر نرسیدن به اهداف خودمون میدونیم. پس چقدر خوبه که من و تو امروز آگاه باشیم، حداقل اگر در برابر این افراد ابزاری نداریم، ولی خب میتونیم از خودمون مراقبت کنیم که توی کادر اونا قرار نگیریم، این کار انجام میدیم. در جای دیگه این پیام داره میگه که هر چیزی که در ذهنت میاد و بخواه، از خود خدا بخواه، حتی اگر برای به دست آوردن اون چیزایی که تو ذهنت هست هیچ تأکید میکنم هیچ راه منطقی وجود نداشته باشه توی ذهنت، تو وظیفت رو انجام بده، تو خواستت رو بهش بگو. روز اولی که مثلا برادران رایت اومدن فکر پرواز به سرشون اومد، اونا میخواستن پرواز کنن، تو فکر ساختن هواپیما که نبودن، هواپیمایی که امروز من و تو میشناسیم. خودتو بذار توی اون زمانی که اصلا هیچ هواپیمایی ساخته نشده بود و اگر به تو میگفتن که 2 نفر هستن تو فکر پرواز هستن، چه فکری میکردی راجبشون؟ یا مثلا توی زمانی خودتو قرار بده که هنوز برق اختراع نشده بودش و به تو بگن که قراره توی شب هم همه جا نورانی باشه، راجب کسی که اون حرفو میزد چه فکری میکردی؟ پس امروز من و تو هم با خیالاتمون، با توهماتمون میتونیم تصویر سازی کنیم. توش غرق نمیشیم که بریم زندگی کنیم، ما تصویر سازی میکنیم. چرا؟ چون هر آن چیزی رو که من و تو بتونیم تصویر سازی کنیم، احتمال به وقوع پیوستنش به شدت زیاده. چقدر خوبه که امروز من و تو توانمندی‌های خودمون رو بدونیم، نقاط ضعف و قوت خودمون رو بدونیم، بهش واقف باشیم، آگاه باشیم. از خدا بخواه که تو رو وسیله قرار بده، برای کمک کردن به هم نوع خودت. قرار نیستش که دست کنی توی جیبت پولی بدی، قرار نیستش که امروز بخوای هزینه خاصی بکنی. قبلا هم گفتم، یک نظر، اگه مثلا یه کودک کار دیدی، اگر یه فردی دیدی که خب مشخصه وضع زندگیش چجوریه، لازم نیست حتما دست کنی تو جیبت، کافیه که باهاش چند کلمه صحبت کنی بدون اینکه دید بالا به پایین داشته باشی، باهاش خوشو بش کنی. ازش نپرس امروز چقدر کار کردی، ازش نپرس امروز چه مشکلی داری، ازش بپرس مدرسه میری مثلا، ازش بپرس کلاس چندمی، ازش بپرس که امروز برای این که بخواد روز بهتری داشته باشه چه اتفاقی میتونه توی زندگیش رخ بده. 2 خاصیت داره این کار. 1، متوجه میشی که دنیا برای همه گرده، متوجه میشی که شرایط برای همه طوریه که خودشون میخوان بهش نگاه بکنن. 2 این که داری اون بچه یا اون شخصی که باهاش صحبت میکنی رو خب بهش ارزش میدی. این بزرگترین چیزیه که میتونه به یه همچین شخصی بدی. و اگر بخوام یه نگاه دیگه به غزل بندازم و
یک پیامو با شرایط امروز من و تو بخوام پیدا بکنم، این که توی زمونه‌ای که من تو زندگی میکنیم اینه که افکار منفی و منفی بازی رو سعی کن بشناسی. نمیگم بذارش کنار، خیلی کار سختیه، بشناسش حداقل که بتونی یواش یواش کمرنگش کنی. معتقدم که زندگی از بد و تولد پر از اتفاقات ناخواسته و آزاردهنده است. حوادث غیر قابل پیش بینی، شرایط حاد، موفق نبودن توی تحصیلات، ورشکستگی، طلاق، مرگ عزیزان، تجربه کارها و بیزینس های ناموفق، همه اینا هست. اما بعضی چیزها هم تحت کنترل من و توه و اون افکار ماست. این که چطوری از خودمون باید مراقبت کنیم برای گذشتن از موانع، دونستنش آگاهی میخواد. اولین کاری که باید کرد اینه که مانع جدیدی درست نکنی. میدونی؟ یعنی اتفاق عجیب غریبی رو رقم نزنی. اونی که دست من و توه. اشتباه جدیدی رو سعی کنیم انجامش ندیم. به خودمون میایم یه دفعه میبینیم یک مدتی شده کار اشتباه نکردیم. کار مهم بعدی اینه که به خودت وقت بدی، زمان بدی. یک شبه اینجوری نشده که احساس کنیم افکارمون بهمون حمله میکنه، دوچار تکانه میشیم، دوچار حمله عصبی میشیم، دوچار طوفان فکری میشیم. خب زمان بدیم، یکم روی آب خودمون رو رها کنیم. شاید تعجب کنی از اثرات افکار منفی. شاید اگه بهت بگم یه دفعه تو خودت هم پیدا کنی و ببینی در تو هم اینا هست و جالب باشه که بدونی منشأش تفکرات منفیه. اولیش چیه؟ این که آرامش نداری. خب این چیز خیلی عجیبی نیستش، توی زمونه الان خیلی آرامش ندارن. بعد این که گرایش به انزوا و افسردگی هست، حس ترس و نگرانی مزمن به وجود میاد، یک ترسی که همش با توه و نمیذاره تو از زندگی لذت ببری. خیلی از مواقع وقتی حتی همه چی خوبه، همه چی ها، از آب و هوا گرفته تا وضعیت مالی و همه چی، تو میترسی که میگی الانه که این حباب از بین بره، میگی الانه که همه چی خراب بشه. این که امکان رویارویی با حقیقت زندگی رو نداری، اعتماد به نفس میادش پایین و احتمال شکست میره بالا و 10 مورد دیگه. حالا که یکم اینا رو متوجه شدیم که اصلا منفی بافی چیه، خب راه مقابلش چیه؟ نفس عمیق بکش. لحظه ای که فکر کردی درگیر شدی، اولین کار یه نفس عمیق بکش. آگاهانه با قضیه برخورد کن، بعدش با اون فکری که داره اذیتت میکنه. بعد که اون فکر رو پیدا کردی چیه، بپذیرش. قرار نیست بذاریش کنار، فراموشش کنی. خب تاییدش کن، ببین که هست، آره این موضوع هست. وقتی آگاهانه اون موضوع رو میپذیری، دیگه عمیق‌تر نمیشه، همونجا استاپ میکنه. بعد اون فکر منفی رو ریشه یابی کن، ببین از کجا میادش. از ترسه، از شک کردن به خودته، یا مثلا شاید این اواخر یه عدم موفقیتی داشتی که اعتماد به نفست اومده پایین. ببین کدومشه. بعد از اینکه شناساییش کردی، مثلا اگر یه شکستی خورده بودی، به خودت اینو بگو که خب هر کسی میتونه شکست بخوره و دوباره شروع کنه. زهر قضیه رو بگیر و این موضوع رو بدون که فقط با تمرکز روی علت‌ها و ریشه‌های افکار منفی که میشه بهش غلبه کرد. برای غلبه به این قضیه ببین کافیه که کمالگرا نباشی، مثبت اندیش باشی، افکار خودت رو از مسائل مثبت پر کنی، جایگزینشون کنی. افکار خوبو چجوری میتونی حالا بیاری؟ همون چیزی که هر روز دارم میگم، موزیک خوب گوش بده. به خدا که نمیدونی این چی کار میکنه. موزیک خوب، موزیک دوستش داری، موزیک بهت حال میده. خب هر موزیکی نه، موزیک خوب. صحبت کردن با یه دوست یا یه عضو خانواده توی لحظات حساس خیلی میتونه کام آدمو شیرین کنه.
اینکه بدونی امروز چی حالتو خوب میکنه. یه فنجون قهوه، پیاده روی، پاساژگردی، خرید درمانی، نمیدونم موسیقی گوش دادن، اونو پیدا کنی، اونو به صورت مرتب انجامش بدی. انجام دادن یک سری کارهای مثبت به صورت مرتب مثل ورزش کردنه، مثل عضله سازیه. هر روز یک کاری رو انجام میدی، اون عضله قوی تر میشه. به خدا که همین میشه ها. و دیگه صحبتمو طولانی نکنم، اینکه به اندازه بخوابی، توی یک سری از کارهای اجتماعی مسئولیت اجتماعی داشته باشی، اینا همه کمک میکنه واسه اینکه من و تو امروز یکم آروم تر باشیم. و این بود پیام امروز. مرسی که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. امیدوارم این پیام فارغ از نیتی که داشتی حالتو خوب کرده باشه و برای داشتن یه زندگی بهتر، شادتر کمکت کرده باشه. ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیوها رو لایک کنی، کانال رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم و من به خاطرش ازت ممنونم. اگر انتقادی، پیشنهادی داشتی یا در مورد غزل‌ها نکته‌ای بود، میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات ویدیو گذاشتم با من در ارتباط باشی. یه دعای کوچیک میکنم و از حضور توی دوست داشتنی مرخص میشم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم رو برهم نزند. پروردگارا اگه قرار است بسازیم قدرت ما، اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم و کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پروردگارا به ما بفهمون که معذرت خواهی شکستن غرور نیست و نمایش شعوره. روز یعنی همه شهر پر از بوی خداست. آبری گفت که این مطلق نادیده کجاست؟ شاپرک پر زد و با رقص خود آهسته سرود. چشم دل باز کن این بسته به افکار شماست. موزیک خوب گوش بده، سیگار نکش، الکل مصرف نکن، از زندگیت لذت ببر و عاشقی کن. پوینده باشی و پایدار.